سلام. به داستان شب خوش آمدین. این داستان برای امشب توه. لازم نیست گوش بدی، فقط بذار صدام همراهت باشه. داستانی که امشب میشنوی از کتاب شاهنامه فردوسی و داستان مرگ رستمه. خوشحال میشم که تا پایان داستان همراه هم باشی. رستم مهمترین و بزرگترین پهلوان شاهنامه است. مردی که با لقب تاج بخش شناخته شده. کسی که وظیفه به تخت نشوندن و محافظت از پادشاهان ایران رو بر عهده داشته. اما مرگ رستم یکی از غمگین‌ترین داستان‌های شاهنامه است. امشب قراره روایت مرگ رستم رو بشنوی. اگه دوست داری داستان‌ها و افسانه‌های ایرانی رو بشنوی، ممنون میشم کانال رو سابسکرایب کنی و برای حمایت از ما لایک و کامنت فراموش نشه. بریم سراغ داستانی که امشب میخوام براتون روایت کنم. داستان نابرادری و مرگ رستم. در سراپاپرده زال، پدر رستم داخل حرمسرا دختری داشت که ساز میزد و صدای خوشی داشت. بسیار چهره زیبایی داشت و زال خیلی از اون خوشش میومد. بعد از اینکه زال با اون دختر رابطه برقرار کرد، دختر باردار شد و پسری به دنیا آورد. اون پسر از نسل زال بود و بسیار زیبا و تنومند. همونجا زال از موبدان میخواد که بیان و بخت و اقبال پسر رو نگاه کنن و بگن که این پسر در آینده چه سرنوشتی خواهد داشت. اما خب وقتی که ستاره شناسان میان، چهره هاشون در هم میره. به زال اخطار میدن که این فرزندی که از وجود تو متولد شده فرزند شومیه. کسیه که باعث میشه اصل و تبار تو از بین بره. این پسر کسیه که زابل و زابلستان رو به خطر میندازه و اینطوری که پیداست و ما یقین داریم اصلا قدمش خیر نیست و خوشایند نیست. فردوسی اون زبان از زمان موبدان اینطور توضیح میده که گرفتیم و گفتیم از راه سپهر، نداند راهی که داند مهر. فردوسی میگه که ستاره شناسان میگن ما آینده این پسر رو اینطور میبینیم که آینده خوبی نداره. چون این پسر خوب چهره به مردی رسد، به گاهی دلیری و گردی رسد، کند تخمه سام ایران تباه، شکست آید از پس آن دستگاه. همه سیستان رو شود پرخروش، همه شهر ایران برآید به جوش. شود تلخ از او روز بر هر کسی، وزان پس به گیتی نماند بسی. پیشگوها اینطور پیشگویی میکنن که وقتی این پسر بزرگ میشه آینده سیستان رو از بین میبره. وقتی که زال سخنان ستاره شناسان رو میشنوه چه کار میتونسته بکنه؟ فرزند خردسالش رو که نمیتونسته از بین ببره و بلایی به سرش بیاره. همین بلایی بوده که در بچگی سر خودش اومده بوده. زمانی که خودش هم متولد میشه، به خاطر اینکه موهای سپیدی داشته پدرشون رو از خودش دور میکنه و حالا زال نمیخواسته که این اتفاق دوباره تکرار بشه و بچه دیگه هم به همون سرنوشت دچار بشه. پس چاره ای نداشته. مجبور میشه که وجود اون بچه رو قبول کنه. اسم پسر رو شباد میذاره و تصمیم به بزرگ کردنش میکنه. یکم که بزرگتر میشه و هنوز سن و سال کمی داشته، زال تصمیم میگیره برای آموزش پسر رو بفرسته پیش پادشاه کابل. زال چون با پادشاه کابل صمیمی بوده و دختر شاه کابل رودابه همسرش بوده و دختر مهراب، پسر رو میفرسته پیش شاه کابل. اونم از شباد نگهداری میکنه و چند سالی که میگذره در نهایت شباد یه پسر جوان و رشیدی میشه. اونم دختر خودش رو به همسری شباد در میاره.
اون زمان بر اساس باج و خروارجی که مغولستان به سیستان میداده، یه پوسته گاو از طلا و جواهر سالانه پر میکردن و خراج میدادن به سیستان. چون به نوعی اون زمان ایران ملو و توایفی بوده، در نهایت درسته که همه توایف زیر پرچم یه حکومت بودن، ولی خودشون هم اختیارای خودشون رو داشتن و ما در کتابا میبینیم که خود ظالم در کتابا خزانه داشته و خراج گذار داشته. به همین خاطر پادشاه کابل سالانه یه پوسته گاو پر شده از طلا و جواهر و سنگ‌های ارزشمند رو خراج میداده. پادشاه کابل خیلی امید داشته که حالا که شباد داماد منه و پسر زال و برادر رستم اونو میبخشه و ازش خراج نمیخواد. اما وقتی زمان خراج میرسه میبینه که نه، امسالم با سالهای دیگه فرقی نکرد و بهش خبر دادن که باید خراج سالانش رو پرداخت کنه. خیلی ناراحت میشه، ولی بیشتر از اون شباده که ناراحت میشه. پیش خودش فکر میکنه که عزت و احترامش پیش پدرزنش از بین رفته. آدمی که از کودکی ازش نگهداری کرده و وظیفه تربیتش رو به عهده داشته و در آخرم دختر خودش رو بهش داده، حالا که سالها گذشته و تا به حال خواسته ای ازشون نداشته، حالا تنها خواستش این بوده که خراجی پرداخت نکنه. ولی حالا باید بر طبق قرار بدون در نظر گرفتن هیچ استثنایی این پول رو پرداخت کنه. اونجاست که شباد در مجلسی میشینه کنار پادشاه کابل و خیلی عصبانی ایده ای رو مطرح میکنه. شباد رو به پدر زنش میکنه و اینطور میگه که چنین گفت با شاه کابل نهان، که من سیر گشتم ز کار جهان. برادر که او راز من شرم نیست، مرا سوی او راه با زر نیست. چه بهتر برادر همی بیگانه است، چه فرزانه مردی چه دیوانه است. بسازیم و او را به دام آوریم، به گیتی به کار نام آوریم. فرض کنید که برادری و از اون مهمتر رستم که باج بخش سرزمین ایران رو به دام بیاری و با از بین بردن رستم نام خودتو جاودانه کنی. البته این یه ننگ تمامه، نه شهرت. بگفتند و هر دو برابر شدند، بداندیشه از مایه بدتر شدند. نگر تا چه گفته است مرد خرد، که هر کس که بد کرد کیفر برد. شبی تا برد آمد ز کوه آفتاب، دو همدست را سر برد ز خواب. یعنی این دو نفر میشینن با هم برنامه چینی میکنن که چطور میتونن رستم رو بکشن. قصه ای که کنار هم میچینن قرار میشه برن و توی یه مجلسی بشینن. بعد شاه کابل شروع کنه به دامادش توهین کردن. اون موقع شباد با قهر از دربار پادشاه بیرون میره و برمیگرده به سیستان و رستم رو راضی میکنه که به بهونه جنگ بیاد سمت کابل. بعد بهش میگه تو اینجا برو توی دشتی که برای شکاره چند تا گودال عمیق بکن. ته گودال ها رو پر از نیزه و خنجر کن. سپس کامل روشو بپوشون. وقتی من رستم رو آوردم اینجا رسیدیم، به یه بهونه‌ای برای شکار میبریمش به سمت گودالا. وقتی که با رخش وارد دشت میشه، رخش به گودال ها میفته و هر دو کشته میشن. خلاصه بعد از نقشه‌ای که میکشن، روز موعود فرا میرسه. هر دو وارد مجلس مهمونی که قرار داشتن میشن و پادشاه کابل شبادو شروع میکنه به بحث و دعوا کردن. اونجا شباد میگه تو جایگاه منو نمیدونی؟ نمیفهمی که من چقدر مهمم؟ برادرم که رستمه، پدرم که دستانه، از من مشهورتر و دلیرتر و اصل و نسب دارتر
کجا دیدی و کیو به سراغ داری؟ وقتی که شباد این حرفا رو میزنه، شاه کابل ناراحت میشه و میگه این حرفا چیه که میزنی؟ تو اصلا پسر زال نیستی. اصلا اصل و نسبی از زال نداری. اگر داشتی حداقل یک بار تو تمام این سالها میومد و حالتو میپرسی. چرا تا به امروز حتی یک بار نه رستم حالی ازت پرسیده، نه زال حال و احوالی ازت کرده؟ وقتی که حرفای پادشاه تموم میشه، شباد به حالت قهر از مجلس بیرون میزنه و به راه میفته و برمیگرده و میره به دربار زال و پیش رستم. همه یه ماجرا رو براش تعریف میکنه. میگه که چه اتفاقی افتاده و یکم هم آتشش رو زیاد میکنه، چون میخواسته حسابی رستم رو ناراحت و عصبانی کنه. وقتی که رستم ازش میپرسه چی شده و چرا برگشتی، میگه منو حسابی خار و خفیف کرد. اون ذات خودشو توی یه مجلس مهمونی مفصل نشون داد. رستم رو به شباد میکنه و میگه اینطوری نمیشه. هرچی باشه تو برادر منی و ما هر دو از یه پدریم. من نمیتونم تحمل کنم کسی به تو اینطور توهین کنه. حالا پاشو لشکر رو جمع میکنیم و به راه میفتیم به سمت کابل و خاک کابل رو به توبره میکشیم. بعد من پادشاه رو پایین میکشم و تو رو به جاش میذارم به تخت و از این به بعد تو به عنوان پادشاه کابل بشین و حکومت کن. منم وقتی کارم تموم شد برمیگردم سیستان. این حرفو که میزنه شباد یکم تو فکر میره. فکر میکنه که همه چیز داره روی نقشه‌ای که کشیده جلو میره. رو به رستم میکنه و میگه ببین این کار درست نیست، چون فکر میکنم اون قصد نداره که با تو و سپاه تو درگیر بشه. من میگم نمیخواد لشکر کشی کنی و با خودت لشکر ببری. به نظرم بیا خودمون تنها بریم و باهاش حرف بزنیم و ببینیم که حرف حسابش چیه. رستم از جایی که خبر نداشته و هماهنگی بین شباد و با پادشاه کابل رو نمیدونسته، حرفشو قبول میکنه و میگه باشه، من فقط زواره رو خبر میکنم. زواره برادر هر دوشون بوده. میگه زواره رو خبر میکنم با 100 نفر از افرادی که دور و برمون هستن. سپاه رو خبر نمیکنم که بیان. فقط میریم ببینیم که طرف حسابش کیه و چیه. شباد که میدونسته رستم تصمیم داره سپاهی با خودش همراه کنه، تصمیم میگیره قبل از اینکه به راه بیفتن و برن سمت کابل به پادشاه کابل خبر بده. میره و یک سوار رو خبر میکنه و میگه برو به پادشاه کابل بگو رستم داره میاد ولی هیچ سپاهی با خودش نمیاره. سوار میره. بعد رستم و شباد و زواره به راه میافتن به سمت کابل. وقتی که به کابل میرسن، همونطور که شباد به سوار که فرستاده بوده گفته بوده به پادشاه کابل بگو تو فقط بیا استقبال از رستم بکن و ازش عذرخواهی کن. هر طوری میتونی موضوع رو حل کن که نشون بدی اشتباه کردی و از کارت پشیمون شدی. تو نمیخواستی به من بی احترامی کنی. وقتی که میرسن، پادشاه پیاده میاد پیشواز رستم. میگه من قصد سرکشی نداشتم. قصدی نداشتم و نمیخواستم که ناراحت کنم شبادو. شما منو ببخشید. حالا خسته ای تو، بیاین بریم دربار رو کمی استراحت کنیم. همونجا موضوع رو با هم حل میکنیم. رستم و زواره که میبینن پادشاه حسابی شرمنده شده و به اشتباه خودش پی برده، چیزی نمیگن و وارد دربار میشن. موقعی که داشتن استراحت میکردن، پادشاه رو به رستم و زواره میکنه و پیشنهاد میده که من یه دشتی دارم پر از شکار و آهوهای زیباست. اگه دوست داشته باشین با هم بریم، هم تفریحی کرده باشیم و
هم کدورتی که بینمون افتاده پاک بشه. رستم و زباره که میبینن مشکل حل شده و دیگه کدورتی وجود نداره، از دعوت پادشاه استقبال میکنن. سوار بر اسب میشون و به سمت دشت به راه میافتن. کمی که میرن و به دشت میرسن، اسب رستم رخش وقتی وارد دشت میشه، یکم که جلوتر میره، از بوی خاک تازه و دیدن خاک دست خورده‌ای که صاف نبوده متوجه خطر میشه. سعی میکنه که جلوتر نره. سعی میکنه خودشو عقب بکشه و با زدن سوماش روی زمین میخواسته به رستم بفهمونه که خطری تهدیدشون میکنه. وقتی که به وسط دوتا چاله میرسن، همونجا سوماش میخکوب میشه و از حرکت میسته و دیگه حرکت نمیکنه. رستم که بیخبر از خطری که سر راهشون بوده، با لگد به پهلوی رخش میزنه و بهش میفهمونه که باید حرکت کنه. رخش که دیگه چاره‌ای نداشته و کاری ازش بر نمی اومده، حرکت میکنه. اولین قدمی که بر می داره، رخش با رستم به داخل چاه میافتن. وقتی داخل چاهی میافتن که پر از نیزه و تیر بوده، دیگه هیچ راه فراری نداشتن. رخش داخل چاه که میفته پهلوش پاره میشه و رستمم پاش میشکنه. همونطور که ته چاه بودن، رستم سرشو بالا میاره و به بالای گودال نگاه میکنه. اون لحظه چهره شباد و بالای چاه میبینه. همون موقع میفهمه که این کار شباد بوده و این نقشه رو کشیده که بخواد اونا رو از بین ببره. تازه میفهمه که کل این ماجرا همه دسیسه شباده. همون لحظه پادشاه کابل جلو میاد. لب چاه میسته و شروع به گریه کردن میکنه و ابراز نگرانی و ناراحتی. به رستم میگه این چه اتفاق تلخی بود که برات افتاد؟ رستم همونطور از ته چاه فریاد میزنه شما هیچ امیدی به آینده نداشته باشین. اول اینکه پسرم فرامرز میاد و خاک کابل رو به توبره میکشه. سرزمینتون رو نابود میکنه. میگه شما هیچ وقت حریف سپاه سیستان نمیشین. مخصوصا وقتی که پسرم فرامرز به کینه من جلوی سپاه بیاد و هیچ راه امیدی براتون باقی نذاره. این که سرنوشت همه انسانها مرگه، مگه کسی میتونه زندگی بدون مرگ و جاودان داشته باشه؟ هر چقدر عمر کنی، عاقبت مرگ به دنبالته. من که چیزی بیشتر از پادشاه جمشید ندارم. وقتی که در درخت پنهان شد، ضحاک اونو به دو نیم کرد. تهشم بگم که من از هیچ کس چیزی بیشتر ندارم. فقط تو بیا و یه لطفی در حقم بکن. هم من هم شما میدونین که من در این چاه میمونم و در آخر از خونریزی زیاد میمیرم و عمرم به پایان میرسه. ولی نمیخوام خوراک حیوانای وحشی بشم. با این نوع مرگ دلم نمیخواد از بین برم. تو بیا یک کمون به من بده با 2 تیر که بتونم از خودم در مقابل حیوانا دفاع کنم، تا اینکه به مرگ طبیعی بمیرم و جونم تموم بشه. شباد و پادشاه که دیگه خیالشون راحت شده بود کار رستم تموم شده و ته چاهه و هیچ کاری از دستش بر نمیاد و چند ساعت بیشتر دووم نمیاره، قبول میکنن. بعد کمان و تیر بهش میدن و رستم تیر و کمون رو به دست میگیره. شباب از ترس میره پشت درختی پنهان میشه. رستم که دیگه خون زیادی ازش رفته بوده و جونی نداشته، با دست و پای لرزون تیر رو داخل کمون میذاره و سمت شباد که پشت درخت پنهون شده بوده شلیک میکنه. شباد به درخت دوخته میشه و همونجا کشته میشه. رستم زیر لب میگه خوشحالم که خودم تونستم انتقامم رو از برادرم بگیرم.
حتی اجازه ندادم ساعتی از این ماجرا بگذره و انتقام خودم رو گرفتم. به جز رستم تمام سپاهی که همراه رستم بودن و حتی زواره هم به درون گودال‌ها رفته بودن و همه کشته شده بودن. چیزی از اون ماجرای تلخ نمیگذره که خبر به سیستان میرسه. همه میفهمن که چه بلایی سر رستم و زواره و سپاهیان افتاده. اون زمان اتفاق بسیار وحشتناکی برای ایران بوده. حالا دیگه نوبت فرامرز پسر رستم بوده که پدرشو از دست داده و حالا وقت کینخواهی فرامرزه. فرامرز میره و سپاه اصلی سیستان رو آماده میکنه و به سمت کابل به راه میافتن. به رسیدن فرامرز و سپاه سیستان به کابل یه جنگ عظیم و وحشتناکی رو تجربه میکنه. پادشاه کابل در جریان اون جنگ کشته میشه. بعد سپاهیان و فرامرز میرسن و به نخجیرگاه میرسن. سپاه و زواره و رستم و شباد در اونجا کشته شده بودن. فرامرز به سپاهیان دستور میده که همه گودال‌ها رو برن بگردن و همه سپاهیان و زواره و رستم رو بیرون بکشن. درختی که بدن شباد به اون دوخته شده بوده رو با جسد خود شباد آتیش میزنه و دستور میده که بدنهای رستم و زواره و سپاهیان به سمت سیستان برگرده. اونجا مراسمات انجام میشه. تمام بدنها شسته میشه و در تابوتها قرار میگیره. 1 سال در زابل عزاداری اعلام میشه. 1 سال تموم همه عزاداری میکنن و اونجا رودابه از همه بیتابتر بوده. رودابه میگه من انقدر غذا نمیخورم و برا پسرم عزاداری میکنم تا دق کنم و بمیرم. مدتی که عزاداری میکنه و چیزی نمیخوره سوی چشماشو از دست میده و حال پریشونی پیدا میکنه. حتی دیگه کسی رو نمیشناخته. مدتی که میگذره رودابه کاملا مشاهیرشو از دست میده. یه شب که در خواب بوده متوجه میشه که مار بزرگی در کنار چشمه آبی افتاده و مرده. رودابه مار رو بر میداره و با خودش میبره تا با اون مار غذا درست کنه. زال و بقیه که در کنارش بودن مار رو ازش میگیرن و کلی سعی میکنن تا بتونن رودابه رو قانع کنن که با اینکه پسرش مرده ولی باید دوباره به زندگی برگرده. بالاخره بعد از یه مدت طولانی رودابه به خودش میاد و کم کم قبول میکنه که کمک کنه تا حالش بهتر بشه و به زندگی برگرده. اینجا بوده که دیگه پایان زندگی رستم، جهان پهلوان ایرانی، پایان زندگی پهلوانی که حداقل همه 1 بار اسمش رو در زندگی شنیده بودن تموم میشه. البته روایتی که شنیدین تنها روایت مرگ رستم نیست. این روایت شاهنامه و از زبان فردوسی بود. روایت‌های متفاوتی هست که یکی از اون روایت هم از زبان اخوان ثالث به صورت امروزی‌تر و متفاوت‌تری در داستان شاهنامه اونا اومده و به قلم اونا تعریف شده. امیدوارم داستان امشب رو دوست داشته باشین و ازش لذت برده باشین. ممنون میشم اگر نظری برای پیشرفت کانال ما دارین توی کامنت ها برامون بنویسین تا ما کانال رو بیشتر ارتقا بدیم.